جنگل. به نام خداوندی بخشنده مهربان، سلام و درود بر شما بینندگان گرامی شبکه اصلاح. امروز یک تحلیل نمودیم و آن را تقدیم شما بینندگان گرامی می نماییم و عنوان آن را گذاشتیم جنایت های نزدیکان پیشوا و عزیز ما چرا به جزا می مانند؟ امام علی رحمانوف نه تنها خود بلکه خیش و تبار و اولادش را به یک قشر و طبقه جدا برتر و بالاتر از مردم تاجیک تبدیل داده است و آنها را همواره از جوابگری در نزد قانون حمایت می کند. درست است که همه آغاز انجام دارد، اما انجام دیر رحمانوف او و نزدیکانش را به این خلاصه آورده است که دیگر آنها هر چیز و هر کار بخواهند انجام می دهند، اگرچه آن در عوض جان با صادر کردن جنایت وزنین صورت بگیرد. هم در این برنامه از موارد مشخص بیننده گرامی یادآوری خواهم کرد که در منابع دسترس قابل استفاده همگانند و رسانه ها راجع به آنها نه یک بار و دو بار نوشتند و مطالب تقدیم نمودند، ولی آب از آسیاب نافتاد، چیز تکان نخورد، مجرم مجازات نشد. هم اکنون خیش و تباران و اقربای امام علی رحمانوف نه فقط به دزدی و تازی و غارت مال و ثروت مردم و وطن مشغولند، آنها دیگر بدون کدام ترس و حراس تحقیر و تجاوز میکنند، میزنند، میکشند، خلاص هر چیزی که بخواهند همان میشود. اینک چند نمونه از این کردارها را که در هر کشور برای آنها پرونده جنایتی افتتاح و عاملین مجازات خواهند شد تذکر میدهیم. ماه اکتبر سال گذشته در پراکراتورای شهر باختر یعنی قرآن‌تپه پیشین بر اساس شکایت یک زن کاری تفتیشات آغاز شد. این زن شکایت میکرد که او را عزیز الله صاحبوف رئیس اداره تاجک مطلوبات ولایت ختلان در منزل زیستش قصد تجاوز کرد و بعدی که زن رد کرد با کارت زد و مجروحش نمود. این حادثه درست و دقیق 10 اکتبر رخ داد و آن زن 36 ساله در شماری مهمانان عزیز الله قرار داشت. البته این مهمانی و مهمانداری در یکی از منازل استقامتی عزیز الله صاحبوف بعد از آن که به تکلیف همخوابگی با صاحب خانه راضی نمی شود به وقع می پیوندند. خبرگزاری ها نوشتند که میلیسه شهری باختر در اساسی صحبت با شاهدان حادثه مواد ترتیب می دهد. پرونده را ریاست ولایتی میلیسه به عهده می گیرد. میلیسه ولایت جهتی تصدیق فکر عیبدار کنی با پراکراتورای شهر باختر آن را می سپارد، اما با همین کار تفتیشات به انجام می رسد و عزیز الله صاحبوف با جوابگاری کشیدن نمی شود، در حالی که میلیسه دقیقا سند ترتیب می دهد که این زن در پای حمله عزیز الله صاحبوف با سلاح سرد زخمی شده است. این زن 3 روز در شعبه رانیماسی باختر با مرگ دست و پنجه نرم میکند ولی شفا مییابد. عزیز الله صاحبوف با تفتیشات گفته است که این زن را در منزلش باری اول دیده است و این زن خودش در گردنش با کارت خودش را زده است. خوب دیگر همین طریق این علیبی عزیز الله مورد قبول دادستانی قرار گرفت و مقامات پرونده را مختومه، گویا اینکه زکری تعلان کردند، گویا زن خودش را در گردن خودش با کارت زده است. خوب دیگر و عزیز الله حد اقل جریمه نشد، کجا رسد به سوی قصد به جان شهروند و حکم گرفتند. اما سوال اینجا است که عزیز الله کیست؟ عزیز الله صاحب 50 ساله برادر محمد ظاهر صاحب شوی فیروزه، خوب امکی اسماعیل جان، هیوری دختر کلانی رحمان و فیروزه، امکی شمس الله صاحب شوی رخشانه امام علی سفیر تاجیکستان در بریتانیای کبیر، دختری دیگری امام علی رحمانوف یعنی دامادهای امام علی رحمانوف باشد. خوب بینندگان گرامی دیدید که یعنی چی گونه افراد و نزدیکان دامادهای رحمانوف از جوابگری جنایتی حتی با زدن کارد هم حتی با رسانیدن ضرر جسمانی هم از جوابگری جنایتی آزاد میگردند. چرا؟ چرا که آنها از
کلانی بالا هند و هر کاری که خواهند در کشور انجام می دهند و کسی به آنها کاری ندارد. سال گذشته قربانبی رحمانوف، خواهر 64 ساله امام علی رحمانوف و بیوه خالمومین سفرزاده، سابق رئیس اداره حفظ جنگل تاجیکستان که در سال 2012 در نزد مسجد افتوکزل دوشنبه در پای یک رزبار بر سر $350,000 کشته شده بود، بر اثر ابتلا به کرونا ویروس قربانبی از دنیا درگذشت. خوب دیگر قربانبی معلوم است که خواهری رحمانوف از بینندگان گرامی. سه پسری مرحوم قربانبی جیانهای رد نوی امام علی رحمانوف با شمولی پلکونیک فخرالدین سفرزاده، سردار سابق ملیسه شهری نو، شام 20 ایول جمالدین عبدالله‌زاده وزیر تندرستی تاجیکستان و خال محمد رحیم‌زاده مدیر مرکزی طبی نزدی دستگاه اجرای پرزیدنت را برای آنکه با بیمار دوا و درمان بخشیدن نتوانستند مورد علت کوب شدید قرار می‌دهند که بر اثر این حمله آنها سخت مجروح می‌شوند. حادثه علت کوب همزمان با اعلان خبر مرگ مادر از طرفی فخرالدین، فاروق و زیادعلی سفروف‌ها صورت می‌گیرد. گپ در اینجا از بیننده گرامی که با بیمارستان حکومتی که خواهر رحمانوف بستری بود یک پزشک خارجی دعوت می‌شود و وای توصیه می‌دهد که اصول طبابت دیگر شود. همین گپ باعث می‌شود که خواهرزاده‌های رحمانوف، یعنی جیانوی رحمانوف، وزیر تندرستی را برای ناکفایتی در معالجه مادرشان زیر مشت و لغت بگیرند. شاهدان می‌گویند که وزیر تولا و زاری می‌کند: نکشیدم، دو فرزند کسلی دارم، التماس گفته، خب دادوای گریه می‌کند. تنها با دخالت رستم امام‌علی آنها را آرام کردند، گفته از یکی از شاهدان حادثه. در اول هم در وزارت تندرستی و هم در وزارت داخلی وقوع این حادثه غیر معمولی و باور نکردنی را تصدیق کردند، ولی بعدن همه در دهان آب گرفتند، بلکه انکار نمودند و گفتند که وزیر تندرستی چندین وقت است که در سفر کاری در خارج قرار دارد. خوب دیگر این در حال است که جاغ وزیر تندرستی شکسته و تقریبا یک ماه بیماری اتلاخر می شود. وای حتی در نشست مطبوعاتیش در روز 26 ایول مقرر شده بود شرکت کردن نمی تواند، اگرچه ریاست مبارزه با جرایم سازمان یافته وزارت داخلی شادی حفیظ‌زاده تفتیشات آغاز کرد. اما تا کنون کسی مجازات نشد، چون که آنها جنهای امام علی رحمانوف‌اند و برای آنها تمام کار حتی جنایت ممکن و روا است، چون از کسته و قومی دیگرند. آیا شما در یگان گوشه از دنیا شنویده اید که جیانی رهبر دولت وزیر حکومت را زیر ضربه و شلاق و خوب دیگر مشت و لغت بگیرد و اما هیچ مجازاتی هم نشود؟ بله، در تاجیکستان این می شود. در باره جرم و جنایاتی برادرزنهای امام علی رحمانوف هم در رسانه ها چندین مطالب و گزارش ها به نشر رسیده بودند. شما از محب الله سعد الله ابن نامرد باشم و زنده باشم خبر دارید، و اگر خبر نداشته باشید بیادتان تنها از دو مورد جنایتی این برادر زن رحمانوف میگوییم. یک زنی شهری توزی چند سال پیش در یک نوار ویدیویی میگفت که محب می آید و دختر او را روی راست می برد و تجاوز میکند، باز می آورد و به خانه میموند. این زن در این نوار میگوید تنها به خاطر آن که رئیس جمهور از قضیه آگاه بشود راضی به ثبت صحبتش شده است. وای با مراجعت به رئیس جمهور تاجیکستان امام علی رحمانوف میگوید برادر زنی وای محب الله سعدالله در سال 2005 در وقت نبودن او دخترش را مجبوراً از خانهش بیرون برده و ناموسش تجاوز کرده است. او میگوید سعدالله بعدن هم پیوسته پیش دخترش می آمد، ولی مقامات انتظامی در پاسخ با مراجعت های این زن اقرار کردند که کار بعدا در عروسی پرزیدنت کردن نمی توانند و عاجزند. من حکیم و محبت ساکن این شهر تو سال 2005 سال های موی سو بچه های پرزیدنت محترم امامان رحمان در مبودن ما به خونه ما آمده دخترچه که 15 ساله ما مجبور از خونه گرفته بودم گجای بودای نمیدونم بودا برون رو سوی تجاوز کرد. وقتی خونه میبیم دختر تمام میگه که خواهرشم هر بیمار خونه
میگو چو که بای میگه کم فرق فرگا هم ابنی شمو مویگ اومده او تا خواهر ما مجبور گیف بود مجبور تجوز کرد همچون مولای جواب دیده کدام میگفتم کدام ارزش کرد میکنم بکی هم میگفتم بکی ارزش کرد میکنم مگر ارزش کرد من هم بوش میکنم بایی داره او نخل رو رفتم مرو جواب دیدم عرض نمیشتم گفتم که زوری مونا میرستم مونا میتونم زیدی کسر بچه ای پریزدین یا بون دلائی جنویتی پشویم اگر دلائی جنویتی پشویم یو یا گم بود بگیم که فیروت کنیم یو که بگیم که تام خل کدائی کنو بس دخترائی دار تجوز کدائی مو ای کور می پریم دخترم پریزیدین دخترم این مومالی رحمان می خوستیم همین رو دیدم ای برو مالی یکون چوره جدی می دیده بعد از این بعد از بابوسترم تجاوز کردنم و هر شب قریب که می اومد هر شب مروغه می دو هر شب در دیوالای من از داده شکسته بودم از ترس هر شب شب که شد از خونه گرفته برفتیم با اومده یکی مرا می خواهد غم نکیم فقط تهدید میکرد این خفا میخوام میکنم اما این خیلی فقط اما می تهدید نخود یکون ادامی نباشه که پیش روی همی بی ادب و بی اقل بگیرد تو که این بی ادبی این مردم ازوری این دوم میکرده باشه تو که این خلق عذاب میداده باشه تو که وقتی که دخترم در بیمار خونه بود شب و شب گریف اومد تا اینکه یکون کس نفهمم ندونم از زمان باز سلامتی دخترم نیست نمیدونم از ترس نمیدونم از چی تو حضیر سلامتیش خوب نیست مثل من مدرونی جبر دیده در دوریه ای مومنی ایشتر کن خیلی هم بسیارم اون رو الله کرد جمع شدن و مقابلی میدو سر دوری هستریم باز یک بار دیگر از شما محترم پرزیدنت احترامونا خواهش میکنم با که شما پدر ملت هستید پدر ما همچون فرزند از شما خواهش میکنیم که پیش روی این سگ لعین رو گرگ گشنه رو گیرید چاره یابید چاره جویید ازوبی من دوونیم سول شد ازوبی گریز که من خود یک زمینی پرتوی برده اوباد کنم و پنج پسری خودم که من همون زمین با اوخته کنم همین بیکر خوبی همین در همون شهر من بردم همونوی به نیتی نیک نیکی من چی بگرفتار شدم اوباد کردن من گرم گناه هست همین وطنی خودم با. اگر من وطنی خودم بدر کنم شم من در رسیه چی کار میکنم من اوباد کرده استوده هم قبلو بگرفتار شدم یکان تهدید نکردم شما بسیار میکنم لیکن کی بسیار میکنن تغییر بای خسور بچه جنوب اولی است بای خودش هم خیمه تو کیو یک سگی بسویی من کی هستم هم خیمه گو هم خیمه گو شما باید که کوری من گفتگی کنی تو من گفتم تیز نچی تی لیکن من بنیتی نیک رفتگی همونجا شهر پرتفته تمامی مولی ملکی که من داشتم در شهر من فروخته همونجا عبود کرده گم برای که اونجا عبود کرده من نگفتیم که مثل سایدالویف مویه بلو با تویفا میکنم گفتن شست نفر کرگر کرگان است خوزی همونو مجبور شده استودیان که هموشون زیولین نوشتیان که عریضه نوشتیان که از یک کمی مای ما کر نمی برایم برای چی؟ برای اینکه مونده شدیان افشاروی و یوی مونده شدیان که افشار می بیارم برای اینکه اگر شما همی ازباک دستگیری کنیتون و نگویتون که همینا مویب سخت است یکون تا یتو دمجه کر نمی کنیم قبری همه تا میکنم همین حالات چه خیلی حالات باشه من مجبور شدم من دوونیم سال روز کردم من نمیخواستم که اینم مثل یک ژورنالیست با مراجعه کنم من میخواستم که مقامات خود رو جونم اینا حل کنم لیکن حوزه نشد داشه هم کارکنوی ما پراکوراتور یخلوش میگن که اگر که خواهیتون که
تینج اومو تینج زندگی کنی و کورا تا پیش بری یانگا و تی همون بزرگ تی گفته اوخی من برای همون سختم من 9 سال برای همون که توی فکرم جه سختم حادثه دیگری که محب الله سعدالایف قهرمان اساسی آن می باشد تصرف آشکارای بازار اینامی ناحیه می باشد. محب با تکیه به آن که شوهر خواهرش رئیس جمهور تاجیکستان است بازار یک آیله را کشیده گرفت و بعدتر از آنها زن و شوهر را که عرض و شکایت و دعوا کردند برد و شنانید و کار کرد که آنها ناعلاج از بحری بازار بنیاد نموده اشان بگذرند. آشکارا اسناد تقلبی ساخته گفت که صاحبان بازار 50% بازار را با وی انعام کردند، یعنی پدرکش کرده گیند. اما صاحبان بازار این گپ را رد نمودند. محب هم پوستین را چپه پوشید و بازار را کاملا غصب و شوهر زن را محکوم به زندان کرد. نه رحمانوف عرض این دو صاحب بازار را شنوید و نه پای عزیز مای گزید خانک. در دست ما صدها جنایت های خیلی وخیم و واقعا هم وحشتناک محب وجود دارد، ولی تنها با آن دوی که همه از آن آگاهند اکتفا می نماییم. یکی دیگر از نزدیکان رحمانوف که وست تاجیکستان را زدگی این امردین نقش شد، مدیر کارخانه استخراج طلا نقش و خواهرزاده همسر پرزیدنت تاجیکستان می باشد. مقامات ملیسه نقش شد و نو همراهش را با آن متهم کردند که نیمه دومی می دو سال پیش در مرکز ناحیه دنغره کارمندان شرکت مینو فرم را مورد شلاق قرار داد. نقش او با آن گناهکار دانسته شد که شب 16 می با چند از همراهانش و کارمندان کرایه شرکت مینو فرم پیمانکار شرکت فراز حمله کرده است. در این حادثه حدود 10 کس در فراز میگه کامیرا کنینو فرم در فراز نفر آنها در خواهد مشاهده شده. در میان آسیب دیدگان 4 شهروند افغانستان نیز بودند که برای بستن شهرنامه برای جمع‌آوری شیرای کمال بدن زدند. همراهانی نقش برای اشتراک در زنازنی و رسانیدن زدن وزنی و سلامتی از 3 تا 5 سال حکم گرفتند. اما امردین نقش با جریمه آزاد شد. این شمسلا صاحب یکی از نمایندگان شهر شمال رحمان بود که این جنگ و جنجال تا به دادگاه کشانیده شد و امردین را مجبور از جای پنهان شده اش در خانه حسن اسدالله زاده یکی دیگر از برادرزنهای رحمانوف به سود آوردند. اما با وجود این با او تنها جریمه تطبیق کردند و خلاص. یک منبع نزدیک به وکیده به اصلاح گفت که امردین نخشوف هیچگاه خود را تسلیم مقامات نکرده بود و این خودش به شعبه وزارت کارهای داخلی دنغره رفت. این کاملا به اساس و دروغ بود. شاهد بودیم به شاروخ سعیدوف زنگ زد امردین در آن شب و روز حادثه و مثل وزیر ای شاروخ سعید پرسید چیگا پا شاروخ هرچی شنیدستم در مسئله کربوری ما. شاروخ گفت همه خوب یکای امردین و شما استراحتتان را دوام دادن گیرید، کار را ما حل میکنیم. بعد به دوشنبه آمد در کابینت شاروخ با سیاست فرمان داد تستر ای گپ چقه حل کنید، ما خیلی نمیتونم دیگه. شاروخ گفت اکای امردین همه حلی، شما یکان جایی در باشین نبینن تون یکان کس تمام. 100% شاهدم که به سود هم نرفت و بدون حضور امردین دادگاه حکم جریمه را صادر نمود و کار به همین تمام شد. شاروخ باز زنگ زده همه حالت را دلاجید کرد به امردین نخشو. طبق معلومات هایی که به ما رسیده سالهای آخر امردین نقشو که حالا یک نفری خیلی هم سرپول شده است میلیون ها دلار دست به بدادگری های زیاد میزند و خصوص بعد از آن که رستم امومالی رئیس دوشنبه تعیین میشود و در دوشنبه روی راست بسپردلی میکند. رستم او را به نزدش جغ میزند و میگوید امردین بدادگری های زیاد کرده استاده ای، اینجا شهر است، در اینجا کارهایت را نکن، رو همو کنی تیلایت کار کن، در همون تراتوریت چی خیلی میخواهی بگرد، در شهر این کارهایت را نبینم. امردین که سخت خشمگین شده بود پاسخ میدهد که من در تاجیکستان گب زن فلان میکنم. بعد این گب در بینشون زن و زنی سر میشود و امردین رستم را یک شپلاق هم میزند. آنها را خلاص میکنند اما این کار یک غوغای کلان را در آیله بار می آورد و با دخالت حسن عزیز ما و دیگر تقاهای رستم قضیه را آرام میکنند و آنها را باز آشتی می درانند. خوب دیگر پسر خاله رستم است، دیگر معلوم است. حالا سوال آخر این است که چرا این همه قانون شکنی و جنایت های وزنین از جانب اقربای امام رحمانوف رخ می دهد
علت و سبب اساسی آن است که آنها به خود رحمانوف تقلید و پیروی میکنند. رحمانوف خودش برای به وقوع آمدن این همه اعمال زشت و جنایی با آنها الگو و نمونه بهترین در تمام جنایت ها است. رحمانوف تلک را گرفت و درآمد آن را به حساب شخصی خودش گذرانید. رحمانوف تجارت چند میلیون دلاری زید سعیدوف را تصرف کرد و از آن خود نمود. رحمانوف بانک های اگرا اینوست بانک، تاجپران بانک و تاجیک صادرات بانک را بردروغ مفلس خوانده پولهای آنها را از آن خود کرد. رحمانوف امید 88 را زندان کرد و کشت و تمام پول و مال و زبرفکه های او را گرفت و از آن خود کرد. رحمانوف میرزازیا را کشت. رحمانوف کرامت شریف او را کشت. رحمانوف عمرعلی قواتوف را کشت. مسلم است که همه جرم و جنایات رحمانوف در طول این 30 سال را نمیتوانیم بیننده گرامی اینجا تذکر داد. ما نمونه خروار آوردیم. همین طور خیش و تبار رحمانوف هم در تقلید و پیروی به او و با تکیه به او و پشتیبانی و حمایت او از صادر کردن هر گونه جرم و جنایت ایبانه می‌ورزند. برای آنها تمام کار اجازت و ممکن است. از همین جا است که پسری نصرت الله عبداللهوی سابق رئیس سود عالی در سری رول ماشین مست نشسته آدم می‌کشد، اما مجازات نمی‌شود. پسر دولت علی سعید، معاون اول سروزیر و از دیگر جیانهای خود رحمانوف نیز مدهوش و مخموری امفتامین مواد مخدره ماشین رانده یک بار دو آدم میکشد، اما به جوابگری کشیده نمیشود. و یا پسر امان الله حکموف سابق رئیس اداره راه آهن تاجیکستان و از نزدیکان امید رحمانوف 3 یا 4 کس را کشته بود، اقلا جریمهش نکردند. امان الله حکموف همان نفری است که سمالیات و لیوچیکون روس را گروگان گرفته، پسرش که در زندانی روسیه با فروشی زیاد نارکوتیک ادای مهلت میکرد ایواز کرده به تاجیکستان آورده بود. اوضاع کشور را تغییر نموده بود، باور کنید. و اخیرا این حادثه را هم تذکر بدهیم بیننده گرامی تا خود مطمئن بشوید که حالا این خانواده و این اولاد همه را زدگی و کشیدگی هند. پسر حاجی امرالله اسدالله برادر زن دیگر امال رحمانوف با ماشین گرانبهای لامبورجینی شب 7 نوامبر سال گذشته در میدان دوستی در مقابل بنای پارلمان تاجیکستان در مرکز شهر دوشنبه به یک ماشین تویوتا کمری برخورد. خبرهای رسیده حاکی است که صدمه با عیب پسر حاجی امرالله اسدالله رئیس سابق شهر باختر رخ داده و وی به گردن گرفته است که ماشینی ضرب خورده را ترمیم و تعمیر کرده می دهد. اما گفته می شود که پسر حاجی امرالله در سر فرمان ماشین به حد مست بوده است که کارمندان بازرسی دولتی اوتومبیلی را هم سخت دشنام می کند. سوال دیگر این است که این پسر حاجی امرالله ماشینی لامبورجینی اوروس 250 هزار دلار را چگونه به دست آورده است و چرا حتی برای این جنایت 1 درهم هم جریمه نشد؟ با تمام مسئولیت ایمانی میگویم که در دست اصلاح از جنایت های نزدیکان آیله خیلی معلومات های زیاد رسیده است. حالا دیگر جنایت ها و عمل های ریدیری پسر و دختران پیشوا با خودی دادر عروسان و جیان های رحمانوف یک چیزی مقرری است. اکنون پسران و دختران اینها شروع نمودند و تاخت و تاز و جنایت کردند. یک اسماعیل نبره پیشوا چنان جنایت های وخیم و نابخشودنیش به ما رسیده است که نمیگوید که تاجیکستان باشد و این کشور قانون داشته باشد. چرا؟ چون که میداند به جزا میماند. چرا به جزا میماند؟ آخر اینها نبرگان پیشوا و پای عزیز ما میباشند. بار دیگر میگویم که رحمانوف و اقربای وی از چندین سال است که دیگر فرا و فوق القانون شدند. اگرچه دولت چاپلوسکان این را نمیبینند و نمیفهمند، اما واقعیت زندگی همه روزه در کشور حاکی از آن است که دیگر اینان اختیار و قرار را کاملا از دست داده اند و هیچ نهاد و مقامات نمیتوانند پیشکی این آیله را پیش بگویند. اصلاح در مورد جنایت های آیله پیشوا تحقیقات های خود را موشکافانه ادامه می دهد و آنچه تحقیق شد حتما تقدیم شما عزیزان بیننده و خواننده می نماییم. بله بینندگان گرامی، این بود چکامه از جنایت های به جزای خشاوندانی رحمانوف امام علی و عزیزمایی همسرش که واقعا همان کشور را بدار آوردند. خوب بینندگان گرامی، امروز ما به پایان رسید. با شما بود محمد اقبال صدرالدین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.